سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه، طاعتتون قبول باشه. میام سراغ 4مین برگ. برای این برگ همینطور که در این شکلش رو میبینید الگومون رو رسم میکنیم و روی پارچه قرار میدیم. بعد از اینکه الگو رو رسم کردیم میایم و از داخل این برگ یک برگ کوچیکتر رو رسم میکنیم و شروع به دوخت زدن میکنیم. خب برای دوخت این برگ ما سوزن رو از نوک برگ داخلیمون روی پارچه فیکس میکنیم و به اندازه این فضایی که اینجا ایجاد شده منجوق سر میندازیم و شروع به دوخت میکنیم. خب برای دوخت این برگ ما سوزن رو از نوک برگ داخلیمون روی پارچه فیکس میکنیم و به اندازه این فضایی که اینجا ایجاد شده منجوق سر میندازیم و شروع به دوخت میکنیم. ما اینجا 7 منجوق سر انداختیم تا این فضا پر شد. حالا سوزن رو از نوک برگ وارد پارچه میکنیم و از کنار دوخت قبلیمون و از برگ میانی سوزن رو بیرون میاریم به این صورت. دقت کنید که اینجا نباید تمام دوختامون صاف باشه، باید کمی انحنا داده بشه که شکل برگمون قشنگ از آب در بیاد. خب ببینید ما اینجا 6 منجوق سر انداختیم با یک کم فاصله از دوخت قبلیمون، ببینید فاصله دادیم. سوزن رو از خط بیرونی برگ وارد پارچه میکنیم و از لبه برگ داخلیمون بیرون میاریم به این صورت. و با توجه به این فضایی که اینجا هستش منجوق سر میندازیم و دوختمون رو کامل میکنیم. باز اینجا ببینید 6 منجوق سر انداختیم و با فاصله خیلی کمی از دوخت قبلیمون شروع به دوخت زدن میکنیم. سوزن رو از روی خط وارد پارچه میکنیم و از روی خط برگ داخلی بیرون میاریم. خب ما این کار رو دوخت زدیم تا اینجا. به این قسمت که رسیدیم دیدیم تعداد منجوقامون کم شده. من اینجا 4 منجوق سر انداختم، از روی خط بیرون میارم، از روی خط برگ بیرونی و از روی خط برگ داخلی سوزن رو در میارم به این صورت. خب دوخت رو ادامه میدیم تا به این قسمت برسیم که متوجه بشید این قسمت چطور دوخت زده میشه. خب به این مرحله که میرسیم نگاه کنید، اینجا ما یه سری خطوط ایجاد میکنیم که دوختامون رو روی این خطوط دوخت بزنیم. حالا شاید کمی این ور اون ورتر بشه، ولی برای این که شیب دوختمون حفظ بشه ما این سری علامت ها رو میذاریم. خب ببینید ما اینجا 4 منجوق سر انداختیم، اما برای قسمت این دوختمون چون بزرگتر میشه به این صورت ما 6 منجوق سر انداختیم تا فضای برگمون کاملا پر بشه. مجددا 6 منجوق دیگه سر میندازیم، از نوک برگ بیرونی سوزن رو وارد میکنیم و از کنار دوخت قبلیمون و روی خط برگ داخلیمون سوزن رو بیرون میاریم به این صورت. خب اینجا چون فاصله برگ میانی از برگ بیرونیمون کمتر میشه، اینجا باز هم منجوق کمتری نیاز داریم. اینجا ما 5 منجوق سر انداختیم. دیگه باید خودتون این دقت رو داشته باشید که کجا منجوق اضافه کنید و کجا کم کنید. ببینید باز به این قسمت که رسیدیم چون فضای بیشتری ایجاد میشه، پس تعداد منجوق هامون رو هم اضافه میکنیم. باز 6 منجوق سر میندازیم و شروع به دوخت میکنیم.
خب همونطور که میبینید این قسمت برگمون رو کامل کردیم. یک طرفش رو به این قسمت که رسیدیم نخمون رو کور میکنیم، نمیایم دوخت رو ادامه بدیم برای سمت بعد. اینجا نخ رو کور میکنیم و از بالا و از طرف مقابل به صورت قرینه دوخت رو ادامه میدیم. خب حالا برای قسمت این برگمون میایم از راستای این دوخت کناری، به دوخت مرکزمون کاری نداریم، از راستای این دوخت کناری سوزن رو از روی خط بیرون میاریم و به این تعدادی که اینجا منجق سر انداختیم اینجا هم سر میندازیم و شروع به دوخت میکنیم. خب 6 تا منجق اونجا سر انداخته بودیم این طرف، اینجا هم 6 تا منجقمون رو سر میندازیم و دوختمون رو ادامه میدیم. خب حالا 6 تا منجقمون رو که سر انداختیم شروع به دوخت زدن میکنیم و مثل ردیف قبلی دوخت میزنیم. با فاصله کمی از دوخت قبلیمون سوزنمون رو از روی خط بیرون میاریم و دوختمون رو تا انتها ادامه بدیم به همین صورت. یعنی این قسمت با این قسمت، این قسمت با این قسمت و این قسمت هم با این قسمت قرینه باشه. خب ببینید ما باید شیب دوختامون رو حفظ کنیم. باز از روی خط سوزن رو بیرون میاریم و از روی خط برگ بیرونیمون با فاصله کمی از دوخت قبلیمون سوزن رو در میاریم. سوزن رو بیرون میاریم و دوباره از روی خط به تعداد منجق هایی که طرف مقابل داریم منجق سر میندازیم و دوخت رو ادامه میدیم. خب اینم از کامل شده برگمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.